با درود به شما هموطنان عزیز، نوید محمدزاده هستم با یه برنامه دیگه در خدمتتون. امیدوارم که هر جا هستین تندرست باشید. مردم شریف ایران که در طی این چند هفته واقعا به همه جهانیان ثابت کردن که علیرغم تمام سعی و تلاش حکومت در طی این 47 سال که خواست بین ما رو جدایی بندازه، خواست مردم رو دچار یه سری تفرقه بکنه، ولی شما مردم عزیز و شریف ایران نشون دادین که از تهران تا مونیخ تا لس آنجلس و تا تورنتو همه همبستگی دارید و حرکتی که مردم ما در طی این چند هفته به جهانیان نشون دادن واقعا چیزی بود که همه ایرانیان سالها انتظار اونو داشتن. من با عرض پوزش که در 2 هفته گذشته برنامه نداشتیم. خب یه سری مشکلات پیش میاد، یه سری شرایط ماها در خارج هم طبیعی نیست، باور کنید. مسافرت‌های مختلف، تظاهرات‌های مختلفی که داشتیم، تمام سعیمون این بوده که بتونیم به هر طور که شده صدای شما هموطنان عزیز به گوش خارجیان و مخصوصا سیاستمداران برسونیم. به همون خاطر دوباره امروز تونستم در خدمت شما باشم و سپاسگزارم از همه محبت‌ها و نکاتی که مطرح می‌کنید. باور کنید در این چند هفته اینقدر پیام از شما عزیزان اومده که من متاسفم نتونستم به موقع به بعضیاشون پاسخ بدم. به هر حال به عنوان یک ایرانی همه ماها چه در داخل و چه در خارج برای اولین بار دست به دست هم دادیم تا بریم زندگی را که لایق اون هستیم و برای خودمون درست بکنیم. خب همه در جریان اخبار هستید. حرکتی که شما مردم شریف در 18 و 19 دی ماه شروع کردید همچنان ادامه داره دیگه. مرزهای جغرافیایی را پشت سر گذاشت و رسیده به اروپا و امریکا و استرالیا و حتی ژاپن و کره. هموطنان شما در هر جایی که بودن در طی این چند هفته هر روز و مخصوصا روزهای آخر هفته دست به تجمعات و اعتراضات بسیار بزرگی زدن و تا جایی که تونستن در توانشون بوده، بعضیا هم حتی بیش از توان سعی کردن که صدای شما مردم شریف داخل را به گوش جهانیان برسونید. سعی کردن تمام فشارها و قتل عام و جنایت هایی که این حکومت کرده را ثبت و ضبط بکنن و صدها نامه بیانیه صادر شده در طی این چند هفته که جایی نبوده واقعا نامه فرستاده نشه، چه از طرف تک تک مردم، چه از طرف گروه های مختلف، احزاب سیاسی، فعالین سیاسی. من به جرئت میتونم بگم دوستان اکثریت مردم خارج در طی این چند هفته حتی 1 ساعت آرامش نداشتن و وظیفه‌مون هم هست، وظیفه همه هست. هیچ منتی هم کسی سر کسی نداره. فقط دلیلی که به این اشاره کردم خواستم بدونید که ماهایی که در خارج هستیم چه بسا بیشتر از شما هم رنج بردیم و سعی و تلاش کردیم، ولی خب شهامت و غیرت و شما نشون دادید که با دست خالی رفتین جلوی گلوله های این حکومت و سینه‌تون رو سپر کردین و با دستان خالی فریاد مرگ بر دیکتاتور و جاویدشاه و این آخرین نبرد پهلوی برمیگرده رو سر دادید. خب همجور که مصدق هستید از اون روزهای واقعا حرکت بی‌نظیر شما به طور میلیونی در تمام شهرها و حتی روستاهای کشور عزیزمان هموطنان زیادی جانشون از دست دادن. جاوید نامانی که نامشون در تاریخ همیشه ثبت خواهد شد، ولی با توجه به شرایطی که این حکومت با وجود آورد، با توجه به فشارهایی که به خانواده ها آورد، با توجه به قتل عام بی سابقه که در تاریخ کشورمون داشتیم و این حکومت وحشی با مزدوران وحشی و بیشرفش این بلا رو سر ما آورد، نه تنها صدها هزار خانواده داغدار شدن، صدها هزار جوان دستگیر شدن، ده ها هزار چشم و از دست دادن و نقص عضو پیدا کردن، بلکه سایر مردم ما هم دچار یک استرس و
ناراحتی‌های خیلی شدیدی شدن که شاید این هم نوع خودش بی سابقه بود. خب میدونم اکثر هموطنان و همکاران رشته‌های روانشناسی و روانکاوی برنامه‌های مختلفی در این مورد داشتن، توصیه‌های لازم رو کردن، ولی ماها به 2 دلیل رنج دوچندان بردیم. یکی این که این قتل عام بی سابقه بود، 40-50 هزار نفر جوون رو کشتن. اصلا نمیتونه آدم به هیچ طریقی توصیف بکنه و اثرات این روی روح و روان ما خیلی بزرگ و واقعا فاجعه آور بود. و نکته دوم این که این حکومت جلاد نگذاشت شما مادران و پدران داغدار، شما هموطنان شریف و سایر هموطنان شما در خارج از کشور، در غربت، در جایی که حتی تا چند روز پیش اینترنت و تلفن هم وصل نبود، نگذاشتن ماها داغداری بکنیم، ماها در واقع اون گریف و اون عزاداریمون رو بکنیم برای عزیزان. حتی شاهد بودیم خودتون که نگذاشتن شما عزیزانتون رو به طور خوبی دفن کنید و تمام این فشارها باعث شد که مردم ما دچار یه سری ناراحتی‌های بسیار شدید روحی روانی که نهایتاً به یه سری مسائل جسمی منجر میشه بشن. خب میدونیم که وقتی روح و روان آدم آرام نباشه، وقتی آرامش نداشته باشیم، فعالیت‌های فیزیکیمون سریع دچار مشکل میشه. وقتی فعالیت‌های فیزیکی دچار مشکل میشه، چون فعالیت نداریم، حرکت نداریم، ورزش نداریم، زندگی نرمال نداریم، استرس ما میره بالا. باز استرس میره بالا، منجر به محدود شدن فعالیت هامون میشه. اینی که من میخوام در این مورد یه چند نکته برای شما عزیزان بگم و در ادامه هم یه سری نکات در رابطه با روز تاریخی 14 فوریه در مونیخ براتون با عنوان یه سری نکات عرض میکنم که امیدوارم شما هموطنان بتونید با همت و با همبستگی تا روز آزادی همچنان به مبارزه هر کدومون در حد توانمون ادامه بدیم و بتونیم ایرانمون رو آزاد کنیم. خب همونجور که اشاره کردم، به خاطر این فشارهای روحی روانی دیگه نه فرصت ورزش کردن برای خیلی ماند، نه فرصت فعالیت‌های فیزیکی برای خیلی ماند. حتی من شخصا میدونم از خود من گرفته تا صدها نفر دیگه کار و فعالیت روزانه‌شون مختل شد، برای اینکه یا در اعتراضات بودیم یا در جلوی سفارت‌ها بودیم یا برنامه ریزی میکردیم یا جلسات متعددی که همه ما داشتیم، باعث شدن که زندگی همه ما مختل بشه. و در چنین شرایطی چون فعالیت‌های فیزیکی کم میشه، از اون ورم فعالیت‌های روحی و فشارهای روحیمون مختل شده، فشارهای زیادی به روح و روان ما وارد شده، باعث میشه که کل سیستم زندگی به هم بخوره. خب میدونیم وقتی استرس داریم یا دپرس میشیم، ناراحتی روحی روانی داریم، یه سری هورمونای زیادی تو بدن ترشح میشن که باعث میشن بدن رو آماده برخورد با همچین شرایطی بکنن که برنامه‌های مختلفی در این مورد داشتیم و این قسمت رو میسپارم به همکاران روانشناس که در این مورد بیشتر بپردازن. ولی نکته‌ای که از اهمیته، وقتی مغز ما، ذهن ما دچار استرس میشه، دچار دپرشن میشه، اون افسردگی و از یک طرف هم اون خشم خیلی بالا در ما به وجود میاد و نمیتونیم اون خشم رو خالی کنیم با گریه، با عزاداری درست، با دید و بازدید درست، با یه 4 تا اعتراض درست. نهایتاً اینها باعث میشن که جسم و جان ما هم آسیب ببینه. برای اینکه اینو بتونیم به خوبی مدیریت بکنیم، من یه سری توصیه‌ای به شما عزیزان میکنم. امیدوارم اینا رو جدی بگیرید و به سایر هموطنانم اطلاع بدید، چرا که اگه ما این وضعیت روحی روانی و جسمی خودمون که در طی این چند هفته باش درگیر بودیم نتونیم مدیریت بکنیم، حال روز ما بدتر میشه، مخصوصا برای عزیزانی که جاویدنامی داشتن یا عزیزی رو از دست دادن یا مجروحی دارن یا زندانی و بازداشتی دارن و یا عزیزانی که در خارج هستن، عدم تماس و در غربت عزیزی رو از دست دادن، اینها در اولویت هستن. ببینید دوستان، وقتی که این هورمون‌های استرس ترشح میشه در بدن، در واقع اینها یه سری
ریاکشن هایی در بدن ایجاد میکنن که یا آدم بدوه سری یا از خودش دفاع کنه یا یک سری فعالیت های در واقع برای حفظ جانش انجام بده، مثل وقتی که برفرض ترس آدم رو برمیداره، یک نفر میخواد به آدم حمله بکنه. اینه که این هورمونا یک نوع سم هستن و بهترین روشی که برای اینکه این هورمونا در بدن متعادل بشن و درصدشون بیاد پایین، در واقع انجام یک سری فعالیت‌های فیزیکی و ورزشی هست. و از اونجا که این شرایط چند هفته گذشته باعث شد که این فعالیت فیزیکی و ورزشیمون هم مختل بشه، به همین لحاظ شماها بایستی در اولین فرصت بتونید به ورزشاتون برگردین. اگر احیانا باشگاه میرفتین به باشگاهاتون برید، اگر احیانا شنا میکردین به شناتون برگردین، دوچرخه سواری میکردین به اون برگردین. هر ورزشی که انجام میدادین حتما باعث بهش برگردین تا با انجام این ورزش ها تعادل هورمونی در بدنتون تثبیت بشه و روح و روان شما یکم آروم بگیره. یه سری افراد هستن که نمیتونن یا کلا اینجور ورزش ها رو انجام نمیدن. به شما عزیزان توصیه میکنم حتما روزی 1 ساعت 2 ساعت پیاده روی بکنید. پیاده روی دوستان 10 برنامه در موردش داشتیم. بهترین روش و تکنیک برای سالم نگه داشتن بدن و مخصوصاً با توجه به شرایط و شواهد فراوانی که در 1-2 دهه اخیر تحقیقات نشون داده، برای کاهش استرس و دپرشن و غم و ناراحتی واقعاً یک معجزه است دوستان. شما در هر شرایطی که هستین، عزیز از دست دادین، جاویدنامی دارید، مشروع دارید، زندانی دارید، حتما سعی کنید روزی 1 ساعت، 1 ساعت و نیم، 2 ساعت، حتی 3-4 ساعت پیاده روی بکنید. این پیاده روی باعث میشه تمام اون هورمون‌های استرس بیاد پایین، برعکسش یه سری هورمون‌های دیگه ترشح میشه که روح روان شما رو شاداب میکنه. ما نه تنها مسئولیم بدنمون سالم نگه داریم تا به مبارزات بپردازیم، بلکه مسئولیم بدنمون سالم نگه داریم تا دادخواه خون جاویدنامان باشیم. مسئولیم خودمون سالم نگه داریم تا زندانیان سیاسیمون رو آزاد بکنیم. پس به دلایل مسئولیت سالم نگه داشتن بدن بخوایم بپردازیم چندین برنامه لازمه. به همین لحاظ توصیه میکنم شما عزیزان پیاده روی را بیارین تو زندگیتون. میرید خرید، پیاده برید. بچه‌تون میبرید مدرسه، پیاده برید بیایید. میرید حتی به طرف یا مزار عزیزانتون، اگه امکانش هست مسافتش 1 ساعت ایناست، پیاده برید، 1 ساعت پیاده برگردید. اگه نه خیلی دور، معمولا مزار شهرها بیرون شهره، با ماشین برید، 1 ساعت مونده با فامیلیتون پیاده بشید، 1 ساعت پیاده برید تا سر مزار عزیزانتون، 1 ساعت 1 ساعت اونجاها سر پایین، دوباره 1 ساعت پیاده برگردید تا جای ماشین. به این نحو شما هفته 3-4 دفعه هستن عزیزانی که هر روز میرن سر مزار عزیزانشون. شما 1 ساعت از این ور 1 ساعت از اون ور پیاده روی میارین تو زندگیتون. اگه میتونید، چاره نیست دوستان. ما همه غم داریم، ما همه ناراحتی داریم، ولی اگه این مسئله روحی روانی را مدیریت نتونیم بکنیم، خیلی آسیب‌های جدی به بدنمون وارد میشه، به ذهنمون وارد میشه، به روحمون وارد میشه. و اینم 1-2 نفر نیست، تمام این 89 میلیون به جز حالا 0.5 میلیون 1 میلیون بگیریم این بی‌شرفای حکومتی، تقریبا همه مردم ما دچار این غم و اندوه و خشم هستن و تنها راهش یه سری فعالیت‌های فیزیکیه. تنها راهش انجام یه سری ورزش هاست. نه با خواب استرس میاد پایین، نه با هیچ فعالیت کتاب خوندن و مطالعه و فیلم و اینا اون استرس به اندازه ورزش و فعالیت فیزیکی پایین نمیاد دوستان. همه اونها هم خوبن، همه روش های ریلکسیشن و آروم کردن بدن خوبن، نفس های عمیق کشیدن خوبه، ولی با این غم و اندوه و خشم و
نفرتی که در وجود تک تک ما هست، تنها روش مدیریت سلامت برای شما عزیزان یه سری پیاده‌روی هست، روزی 1-2 ساعت، یه سری فعالیت فیزیکی هست، برگشت به ورزش‌های مختلف که انجام میدین هست تا اون مقدار هورمون‌ها در بدن متعادل بشه و شماها بتونید به مبارزتون، به زندگیتون ادامه بدید. و باور کنید دوستان، این رژیم روزهای آخرشو داره میگذرونه. همه شماها اینو حس کردید با اون حرکتی که شما در 18 و 19 دی ماه انجام دادید، با اون فراخوان شاهزاده‌ای که شما همه با اون فریادهای بلند اومدین بیرون و با دستان خالی در جلوی گلوله این بیشرف‌ها فریاد زدید و همه نشون دادین که اکثریت مردم ما این حکومت رو نمیخواد. شما در خارج واقعا نمیبینید چقدر تأثیرات این حرکت شما زیاد و بزرگ بوده. اینقدر این قیام ملی، این خیزش شما روی جهانیان تأثیر گذاشته که ماها برای اولین بار افتخار میکنیم به ایرانی بودنمون. با توجه به غم و اندوه و خشمی که داریم، هر جا یه ایرانی میبینی، یه ایرانی دیگر رو میبینه، درود میگه، آغوش باز برای هم دیگه باز میکنن. همینجوری که خب مطلعین در 14 فوریه که پریروز بود، یک رو خیزش ملی ایرانیان در خارج از کشور اتفاق افتاد که میلیون ها ایرانی با شهامت و با همت از سراسر کشورهای اروپا در این 3 شهر بزرگ مونیخ، لس آنجلس و تورنتو جمع شدن. در مونیخ که خیلی از ماها با خانواده ها رفته بودیم، از اینقدر میدان بزرگ خیلی وسیع پر از جمعیت شده بود که من قرار بود چند تا از فامیلا رو ببینم، چند تا از دوستامو ببینم، حتی خانواده هم همدیگه رو گم کردن. هیچ کسی یه متر اونورتر نمیتونست بره. یه میدون در چند کیلومتر در چند کیلومتر حتی حرکت نمیتونستی بکنی. من به عنوان یک ایرانی، به عنوان یک کرد خراسان، عکس چند تا از جاویدنامان خراسان بردم بالا که عکسش اینجا میبینید. به عنوان یک فیزیوتراپیست، عکس یک همکار فیزیوتراپیست به اسم مسعود بلورچی را بردم بالا. عکس 3 تا از همشهریامون رو به اسم امیر حسین شیخو، یوسف الهامی و هادی عباسیان رو بردم بالا. هر هموطن عکس 1-2 تا از جاویدنامان رو برد بالا. شماهایی که پیام میگین صدای جاویدنامان باشید، واقعا ایرانیان خارج در سراسر دنیا کسی نبود که یک عکس دستش نباشه. اینقدر این همت و شجاعت ایرانیان در مونیخ و این 3 تا شهر دیگه و حتی شهرهای دیگه بالا بود. اونقدر مردم اومده بودن که سیاستمداران دنیا همه متحیر و متعجب شدن. شما در ایران و هموطنان خارج در خارج به دنیا ثابت کردین که ایرانیان کی هستن، ایرانیان چی میخوان، ایرانیان چگونه هستن. حتما دیدین کلیپ هایی که پلیس مونیخ اومد تشکر کرد، سپاسگزاری کرد از کار بزرگی که ما ایرانی‌ها انجام دادیم. واقعا بی‌نظیر بود. 250,000 که معمولا اینا مقدار کمشو میگیرن، شاید 300,000 نفر ایرانی حتی یه آشغال رو زمین نریختن، یک درگیری کوچک به وجود نیامد. در هوای 3-4 درجه دمای بسیار سرد، هزاران ایرانی 3 ساعت 4 ساعت بعضی از صبح رفته بودن، از ساعت 8 و 9 صبح، ما ساعت 12 رسیدیم تا 5 بعد ظهر زیر بارون. از 85 سالش من دیدم با ویلچر اومده بود، از بچه 6 ماهه دیدم، از بچه 7 ساله دیدم که مادرش چتر گذاشته رو سرش و زیر چتر نقاشی داده بود، دستش رو زمین خیس نقاشی میکشید ولی تکون نمیخورد، گریه نمیکرد. از افرادی که با یک پا با عصا اومده بودن تا هزاران و هزاران هموطن دیگه از پاریس، از اسپانیا، از اتریش، از سوئد، از دانمارک، از شهرهای مختلف آلمان، از لندن، از انگلیس، از هر کدوم از شهرهای انگلیس چندین اتوبوس رفته بود. 10-15 ساعت توی اتوبوس این عزیزان رفت و 10-15 ساعت هم برگشت. نمیدونید هر چقدر از این حس حالی که در مونیخ تجربه کردیم براتون بگم کمه دوستان. و این اولین باره که من بعد از 30 سال زندگی در اروپا میبینم
وقتی ایرانی همدیگه رو میبینه دیگه اصلا فرار نمیکنه، آغوش باز میدن برای همدیگه، دست روبوسی میدن به همدیگه. اون همبستگی که شما با اون حرکت داخل ایران به ما انتقال دادین داره ایرانیان رو در همه جای گوشه دنیا به طرف هم هرچه نزدیکتر میکنه و این نکته پیروزی ماست دوستان. این همبستگی که با رهبری شاهزاده عزیز و من همیشه میگم شاهزاده خردمند، واقعا شاهزاده ما شاهزاده خردمندیه، تصمیماتش، نکاتش، برنامه ریزیهاش همه از روی خرده. کاری که در مونیخ کردن، مهمان هایی که دعوت کردن برای سخنرانی، 5-6 تا از نماینده های مهم پارلمان اروپا، کشور اروپا، اتریش و مخصوصا کسانی مثل سناتور لینسی گراهم آوردن. وقتی پرچم ایران رو برداشت برد بالا، نمیدونید این حرکات چه تأثیرات بزرگی در دنیا گذاشته و همه اینها رو که کنار هم بگذارید، اون حرکت بزرگ شما در داخل، اون اعتراضات شبانه شما، اون شعارهای مرگ بر دیکتاتور و جاویدچای شما از پنجره‌های آپارتماناتون، تا اون مرگ بر دیکتاتور روی مزارها و عزاداری‌های شما، تا اون شعارهای مونیخ و لس آنجلس و تورنتو و اون اعتراضات میلیونی، تا این جلسات و برنامه‌ریزی‌های مختلف، همه و همه کافی است تا ما رو به پیروزی برسونه. میدونیم همه‌مان عجله داریم، میخوایم همین فردا این رژیم سرنگون بشه، ولی اگه به همه این مجموعه نگاه بکنیم میبینیم که مسیر به خوبی داره طی میشه و دور نیست که همه ماها در ایران جشن پیروزی رو برگزار بکنیم. میلیون ها ایرانی در خارج منتظرن تا برگردن و در کنار شما، همراه شما عزیزان، در خاک و وطن بریم سر مزار جاویدنامان و اسم یادشون رو گرامی بداریم و آماده بشیم برای آبادی و بازسازی کشورمان. دوستان، شما لیاقتش رو دارین، شما منابعش رو داریم، همه چیز رو داریم، فقط این رژیم وحشی و فاسده که بایستی بزنیم کنار تا موقع حکومت رو بسازیم. من دارم به پایین برنامه میرسم. فقط هدف من در این برنامه این بود که از شما عزیزان بخوام سلامتیتون رو مهم بگیرید. بایستی سالم باشیم تا بتونیم کشورمون رو بسازیم، بایستی سالم باشیم تا بتونیم مبارزه بکنیم. امیدوارم هر چه زودتر شاهد سرنگونی این رژیم و پیروزی مردم عزیزمون بشیم و بریم برای بازسازی کشورمون. با آرزوی سلامتی برای شما عزیزان و بزرگداشت 40مین روز جاویدنامان راه وطن، شما عزیزان رو تا هفته بعد و برنامه بعد به خدا میسپارم. شب و روز خوش. خدا نگهدار. پاینده ایران.